به نام خدا و سلام. امروز جمعه 21 آذر ماه همراه ما باشید با گزیده مهمترین اخبار اتاق بازرگانی اصفهان در هفته‌ای که گذشت. 1. ضرورت بازگرداندن سامانه کارت بازرگانی به پارلمان بخش خصوصی. رئیس اتاق بازرگانی اصفهان در جلسه‌ای که با حضور وزیر صنعت، معدن و تجارت، معاونان ایشان، نمایندگان مجلس، استاندار و فعالان اقتصادی برگزار شد، ضمن تاکید بر این مطلب، خواستار عملیاتی نمودن مدل سگانه مدیریت مردم سالارانه اقتصاد مقاومتی به صورت پایلوت در اصفهان شد. وی همچنین ضمن لزوم توجه ویژه به برند تجاری به عنوان لازمه و پیش نیاز صادرات، توجه به نهادینه کردن حضور رایزنان و دفاتر تجاری در بازارهای مقصد صادراتی را پیش مقدمه ایران صادراتی دانست. 2. تفویض اختیار رایزنان بازرگانی به اتاق بازرگانی. علیرضا رزم حسینی وزیر صنعت، معدن و تجارت در جمع هیئت نمایندگان اتاق بازرگانی و فعالان اقتصادی اصفهان ضمن بیان این مطلب گفت: ما به دنبال راهکارهای قانونی این امر هستیم. وی از رتبه بسیار خوب اصفهان در زمینه رفع تعهد ارضی قدردانی کرد و گفت: با توجه به اقداماتی که دولت در ماه‌های گذشته در زمینه واردات و صادرات داشته است، در ماه‌های آینده شاهد افزایش میزان صادرات خواهیم بود. 3. تشکیل کمیته‌های ویژه برای کمک به رفع مشکلات فعالان اقتصادی با حضور معاونان وزیر سمت. در حاشیه سفر وزیر صنعت، معدن و تجارت به اصفهان، اتاق بازرگانی اصفهان اقدام به تشکیل 4 کارگروه ویژه در حوزه‌های صنعت، تجارت، معادن و صنایع معدنی و رسیدگی به مشکلات فعالان اقتصادی در شهرک‌های صنعتی با حضور فعالان اقتصادی و معاونین وزیر نمود. 4. پیشنهاد افزایش مهلت ارائه اسناد حمل حواله‌های ارزی. در جلسه شورای گفتگوی استان اصفهان ضمن تاکید بر این امر، رئیس اتاق بازرگانی اصفهان دستورالعمل ابلاغی در حوزه ارزی را از یک سو امیدبخش و از سوی دیگر موجب نگرانی صاحبان کسب و کار دانست و افزود: کسر زمان ترخیص از 8 ماهه متداول به 2 ماه در این دستورالعمل مشکلاتی را برای فعالان اقتصادی به وجود می آورد که لازم است اقدام ویژه‌ای در این حوزه صورت گیرد. مسعود گلشیرازی همچنین در این جلسه سرمایه گذاری در صنایع دانش بنیان را بسیار قابل تأمل دانست و خواستار همراهی دستگاه‌های حاکمیتی با بخش خصوصی برای ورود به این حوزه شد. 5. برگزاری 43مین جلسه هیئت رئیسه اتاق بازرگانی اصفهان. در این جلسه با پیشنهاد کمیسیون حقوقی در رابطه با مشارکت اتاق با دادگستری به منظور راه‌اندازی مکانی مناسب برای تشکیل دادگاه‌های فعالان اقتصادی و شعب حل اختلاف صلحی موافقت شد. همچنین در خصوص بررسی سازوکارهای راه‌اندازی شرکت توسعه و عمران زیرساخت‌های اقتصادی استان بحث و تبادل نظر گردید. 6. جلسه هماندیشی کاربری جدید نمایشگاه اصفهان واقع در پل شهرستان. یک جلسه ای با حضور رئیس اتاق بازرگانی اصفهان، شهردار و رئیس شورای اسلامی شهر در خصوص کاربری جدید محل قبلی نمایشگاه اصفهان تبادل نظر شد. در این جلسه مقرر گردید کمیته کارشناسی در این خصوص تشکیل شود. 7. برگزاری بزرگترین رویداد سرمایه‌گذاری استارتاپی استان اصفهان. این برنامه با عنوان رویداد سرمایه‌گذاری زاینده‌رود با همکاری مجموعه‌های اتاق بازرگانی، 100 استارتاپ، خانه نوآوری اصفهان و صندوق پژوهش و فناوری استان با حضور 10 سرمایه‌گذار حرفه‌ای برگزار شد. در رویداد مذکور که با ثبت نام 230 استارتاپ آغاز شد، در نهایت 55 تیم استارتاپی به ارائه طرح‌های نوآورانه خود پرداختند.
8. استقبال بی‌نظیر از رویداد گردشگری صنعتی. 14مین رویداد بازدید مجازی از مزرعه زعفران کهرود و گروه صنعتی همگام خودرو که به همت مرکز توسعه کسب و کار در قالب رویداد گردشگری صنعتی ویژه فعالان عرصه زیست بوم کسب و کار و دانش آموزان برگزار شد، 800 نفر به صورت مجازی حضور یافتند. لازم به ذکر است بازپخش پرمخاطب‌ترین رویدادهای اتاق بازرگانی اصفهان همه روزه از ساعت 17 الی 19 در کسب نما قابل رؤیت است. 9. در 11مین جلسه کمیسیون توسعه و بهبود محیط کسب و کار عنوان شد برای مشکلات حاصل از تفاوت نرخ ارز نیمایی و ارز آزاد چاره اندیشی شود. رئیس کمیسیون توسعه و بهبود محیط کسب در این جلسه که با عنوان بررسی بودجه سال 1400 استان و آثار احتمالی بر فضای کسب و کار به صورت وبینار برگزار شد، با اشاره به اینکه بیشترین بودجه سال آینده به ترتیب متعلق به استانهای خوزستان، تهران، فارس، خراسان رضوی و سیستان و بلوچستان می باشد، افزود با وجود اینکه 7.2% جمعیت کشور متعلق به اصفهان بوده، حدود 5.4% بودجه به این استان تعلق یافته است. این در حالی است که استان اصفهان سومین استان از نظر واریز مالیات به خزانه دولت است. 10. رسالت مهم حسابداران و مدیران مالی در یاری رسانی به فعالان اقتصادی. مسعود گلشیرازی در 7مین همایش بزرگداشت روز حسابدار که با رویکرد الزامات حسابداری نوین برگزار شد، با بیان اینکه انتظار می‌رود تصویب قانون جدید مالیات‌ها دوران سختی را برای فعالان اقتصادی رقم بزند، تصریح کرد در این شرایط علاوه بر صداقت، امانتداری و وفای به عهد متخصصان حوزه حسابداری، رسالت مهم دیگر این افراد در همراهی و یاری رساندن به کارفرمایان برای رسیدن به سرمنزل مقصود به عنوان سربازان اقتصادی در شرایط جنگ است تا سگانه دولت، بنگاه و خانوار بتوانند اقتصادی شفاف مبتنی بر خرد و پویا برای ایران رقم بزنند. 11. بررسی لایحه بودجه 1400 کل کشور در 9مین جلسه کمیسیون حقوقی. اعضای کمیسیون حقوقی و پارلمانی در این جلسه به نقد و بررسی این لایحه پرداخته و پیشنهادات و نظرات مشورتی خود را به ریاست اتاق اصفهان اعلام نمودند. با تشکر از همراهی شما. خدا نگهدار.